دست دادن با زن برادر گناه است. دست دادن با جنس مخالف غیر از محارم، کسی که محرم هست، یعنی خواهر، دختر، مادر، عمه، خاله، اینا جز محارم به اصطلاح انسان هستند. دست دادن با افرادی بیشتر از اینها از نظر شرعی جایز نیست و رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچگاه با زنی که نامحرم باشه دست ندادند. حتی زمانی که از زنان بیعت میگرفتند باشون دست نمیدادند. با مردها به صورت دست به دست، یعنی از اونها بیعت میگرفتند، اما با زنها به هیچ عنوان رسول الله صلی الله علیه و سلم اونگونه که حضرت انس رضی الله تعالی عنه نقل میکند هیچگاه دست رسول الله صلی الله علیه و سلم به اصطلاح دست به اصطلاح زن نامحرمی در واقع اصابت نکرده و این از نظر شرعی جز احکام محرمیت و به اصطلاح نامحرمیت هست که به اصطلاح زنانی که غیر از این مورد باشند، من جمله مثل زن برادر باشه، از نظر شرعی محرم نیستند و انسان نمیتونه که با اینها دست بده. دست دادن با برادر شوهر یا با زن به اصطلاح برادر، این از نظر شرعی محرم نیستند و نباید که به اونها دست بدهیم.